بچه دوم به ما میرسه یکی برای خفشین و این شرفی رو من فکر کردم این مستطر رو به رفت یه با چه صحبت نه پاک نه رفتم امتحان کنم بعد
بذار اگه اینجور باشه برو اون پوش ما دیگه بزنیم خدا گرفتم یه بار خدا باشید اگه بلاگری خب هیچ اگر نیستی برو خدا
اینجا یکی از محله های دنج، آرامش بخش و خلوت شهر اصفهانه که مردمی که شرایط اقتصادی و مالی بهتری دارن نسبت به بقیه توی این مکان سکونت دارن و خونه های بسیار زیبا و لوکسی اینجا بنا شده.